تو هم خسته ای آره. نه دارم فکر میکنم این چیکار کنی اصلا تو اینطوری تو نباشی. کرینج نمیشه؟ خیلی کرینج میشه. در ایده جذابه ولی کرینج میشه. کلام پیدا کردم. اونا یعنی یه جای مامان گذاشته اول گیلداپ هم اینطوری قایم نمیشه. میای جایی واسه این بذار پیدا. من 3 ساعت اون بالا رو میام تو کمد میرم اون اتاق میگردم بعد اونجاست. الان اینجوری مثلا نشستم نها کردم کلا من جالبه به من نشون میدی من نمیبینم. به تو میگم اونجاست میگی خب اینقدر قشنگ قایم شده. یاد مود پرپانت کال آف دیوتی افتاده. به نظر من همین اینترو خوبه همینو میذارم. قراره امروز میم ریویو بریم ولی نه هر میمی. قراره شمیم ریویو بریم. از اسم من سوء استفاده نکن شیخ. سلام. اینجوری بذارم. فکر کنم 3 سالی هست سرور دیسکوردمون سرپاس 2 سال 3 سال و یه بخشی داره 8 میم و میمایی بوده که در مورد من میساختین، یعنی منو میم میکردین و یه مدتیه که واقعا میم نکردین، خیلی کم کم میم اومده. من گفتم یه میم ریویو بذاریم و شمیم هم قرار ببینه. شمیم تا حالا میم ها رو ندیده، من یه سریاشو دیدم یه سریاشو بعضیاشو ندیدم، نگه داشته بودم برای همچین روزی و اگه خوشتون اومد میتونیم دوباره همین میم ریویو رو بریم یا اگه خیلی خوشتون اومد اصلا میتونیم یه سری میم های دیگه بریم با آقای آفنسیو. این خودش یه پک میم های نه من وقتی میام اینجا سانسور میکنم. فامیلی فرندلی میشه. فقط دایرکت. حل بریم بیایم. شیخ وقتی از گاز گرفته شدن لی ناراحت است ولی فارسی سازه. فارسی سازه دهن منو جر داد. خیلی دهنمون سرویس کرد. قرمه سبزیه. شبیه لوبیا امانی لوبیا امانی لوبیا امانی خوب سربازی کردم اسکل میشم و لوبیا امانی. شیخ توییتر و اینستا یوتیوب و تلگرام دیسکورد. آره نبش قبل کرده دقیقاً. البته تلگرام الان جایگاهش اومده بالا، خیلی تلگرام سر میزنه. الان اینستا جای تلگرام میاد پایین، یوتیوب و تلگرام دیسکورد. توییتر رو که سرویس کرده دیگه. آره. آخه پدرو پاسکال خیلی خوب بود. خیلی خوب بود. واقعا جل بود. واقعا بهتر جلو کامرا من هیچی نگم خب وگرنه بلا رمزی تا صبح من جاج فیس میکنم. ولی بذار یه دونه بکنم انگار شهاب سنگ خورده تو صورتش. صافه بنده خدا. اب نیم رخ نگاهش میکنی نه دماغ داره نه کربه، صافه اینجوریه کاملا. فقط رو صورتش میفته دیگه. آره. من دارم به اندازه غنیم، غنی از همین. یه ویدیوم کپی رایت خورد همینجوری گذاشتن. آره من دارم غنیم، میکروفون اینجوری با دستم گرفتم که به دوتامون برسه. خیلی غنیم. وقتی دارم هش اسلشو میبینم بابام میاد تو. مال استوریمه. آخه یه عکس هم جانی داره دقیقا همینجوریه. بچه‌ها از 8 ریویو ونگارد استقبال شد. قراره برای لست دو اساسین یونیتی 8 ریویو بسازم. همچنین شیخ تا یک ماه بعد، شیخ تا سالها بعد 8 ریویو ونگارد رو پارسال نوشته. آخرین 8 فکر کنم تنها و آخرین 8 ریویو داره. تنها و آخرین 8 ریویو بود. بچه‌ها یه پلیلیست خیلی پرباره برید ببینید. شیخ what have you become angry هشاشیون I am what you made me. ویدیو بده دیگه. They are 10 but they only like playing single player games. این توییت ای خیلی ترکید اون موقع. آره. خیلی چیز شد، حرفای بد بهش زدن. آره عقب مونده. خب مردم نمیدونن همیشه اینطوری.
محتوای شیخ بعد فیسبوک، محتوای شیخ قبل فیسبوک. قربونتون فداتون البته بشم. منظر خالی باید پخش میشد براشون هرچند. من خیلی ریتاردم. من کلش تازه بازی نکردم. ویزارد همیشه آیتم اشتباهی رو میزنه. جدی؟ یا مثلا ببینید یه دونه اتک کافیه، یهو 4 تا ویزارد با هم به اون اتک میدن. پس عقب مونده است. خب بچه بریم تبلیغات ببینیم. اینو من شوخی کردم ببخش. خودم یادم نبود اینو. شیخ دیگه وقتش اون موها رو بزن. اون موقعی که این میمو ساختم من سرباز بودم. آره. الان موهام هم در اومده کاملا. تو رو بعد برای لایو اکشن سونیک دعوت کنم. من لباسم هم کار بزن. با چشمم اشکم در اومد دهنتون سرویس. این بهترین میم بود فعلا تا اینجا. این بهترین میم بود مال آریا 82. من امسال افتخار کرده بودم که بالاخره بعد 1 سال این موزیک رو نشنیدم. آخرش هم این موزیک رو شنیدم. واقعا میم ساختم بدون ویدیو کار سختیه. باشه ولی تا حالا تلاشی کردی؟ خب ویدیو بده دیگه. کامیک انیمیشن نتفلیکس ادابتیشن. چرا سطح منو میاره پایین در سرویس ها؟ واقعا گرم خسته شدم. جان شما میخوای مرتی که برو کنار دیگه 3 ساعت اینجا رو با آتیش کشیدی. چه بوی دودی هم میاد. سلام چه خبر؟ واقعا یکی از قشنگ‌ترین فیس ریویلا رو داشتم. من خودم خیلی فکر کنم برای اولین بار چهره من داشتم می‌دیدن، ولی الان دیگه عادت کردیم. هی تصور حقیقت. تو فکرم سر همین 1-2 تا میم دیدم اومدم بیرون، بقیهش دست نخورده. نفهمیدم چی دست نخورده گذاشته که بعدم میم ضبط کنه. اوه حاجی این به واقعیت تبدیل شد. یعنی ببین اون موقع جوون بودم. مال کیه؟ مال اون بنده خدا اون موقع جوون بوده. 28. اون بنده خدا اون موقع جوون بوده. دستم درد گرفتم اینو گرفتم. 28 نوامبر 2021 ساعت 29 دقیقه شب. 12 از اون موقع خواب تنظیم نبوده. هی به من که خوابم تنظیم دی نیست. 12:30 بوده. دی 4 صبح که نبوده. تو فکر بابا بذار اینو بگم. تو فکرمه سر همین 1-2 تا میم. آها این بالا. یا شیخ نمیخوای ویدیوی ریاکت به میم ها رکورد کنی؟ تو فکرم هست 2021 و الان با این همه ریش خوش اومدید به ویدیو ریاکت میم ها. پیشگویی کرد کی میمو زده؟ دولد اساسین پیش بینی کرد. دقیقاً پشمام از این پیش بینی. پشمام شناختین قشنگ کاراکتر منو. شیخ متال مثل کبابه. متال اینو دقیقاً تو ویدیو فیس ریویل گفتم متال مثل کبابه. ازش همه لذت میبرن. فیس ریویل میکنی تا ملت دست از سرت بردارن و هی نگم فیستو نشون بده. حالا ملت میگن بدون ریش فیس. حتی اینجا هم ریش داره. وقتی به رفیقم میگم این کار خایه میخواد. خایه هلو این خوب بود. بچه ریشا رو ببین. عجب ریشایی شده. داغ دارم به خاطر همین نزدم ریشام. اومدم چی بگم ها؟ یادم رفت. ادیت بچه های یه زمانی چقدر سانچز چقدر خوب ادیت میزنه. پشمام. الان طرفداری رامی میزنن سرمون. کانتکستش مشخص شد دیگه.
پشمام عکس یه زمانی عکسای پروپاگاندا برای من درست میکردن، کلمو میچسبوندن رو هیتلر و میدلر رو. اینو ندیده بودم تا حالا. رندومی باحالی. آره نه بس دیگه. ویدیو خواهم گذاشت، نه قطعا ولی حتما. ویدیو خواهم ساخت، خواهم انداخت به آب. آره خداحافظ شما، خداحافظ.